برو داخل بیا برو شاید من برو بالا این ماشین تو خود بیا داخل قشنگ بجا آقا چه قانونیه خانم سین پولیس دست شاکی گه گفت برو این خانم داشتم که میرین مسئول شد باش ازی باشه درسته تو با هم کاری که بینندگان عزیز به کانال ظلمان خوش امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. شما شاهد یکی از غمگین‌ترین و تلخ‌ترین داستان‌های واقعی از یک زن عشایری بی خانمان هستید که روزها و شب‌های زیادی را در گرمای تابستان و سرمای زمستان به دنبال کلبه‌ها و غارهای مخفی می‌گردد. خب بریم ادامه ویدیو. ما امروز یه خورده وسیله زهرا خانم یه مقدار دوغ و یه قابلمه و یه مقدار برنج که امروز باشو غذا درست کنم. حالا هم برمونم آقا مسعود در ساحلیه رفته خوشو معرفی کنه نه رفته خوشو معرفی کنه چون دیروز هم میرینه هلدابی داخل کله و فرار کرد. تا من دوباره اصلا ورجاک اومی بیاد تو زهرا یا نه. یا الله سلام خوبی سلامتی ممنون خوش انگار آینه اشکست ها شو موسیقی که رفتی خب شدید آبی اصلا سو اشکست من زیر دیل اشکست خوابم چی از این مونه چی آسیبی مونه رسون مسعود اومد دیدن چه نونو خواهم برم تحویل دوم رفته ده نونو چه نه همون دوش که منظورم اینه که مهرینه این چه ها دم رفتم اون باش صحبت چون خیلی گم بره حتما آن روی راست صبحی ولی سان رفتی سری تاله ده نونو به آدم بدیم طبق قانون باش برخورد کنی نه کنیش داخل کل بدرشه باید حالا امید یه مقدار دوغ و یه مقدار برنج و ایرو شیشه رو چی پرسان باش من هم منتظر نوعی که بیت یه نفت یه چی بیاید نه خب اصلا گیر نیا حالا یه مقداری این اومه بیداندی یا همین سپونک اومندی یه چه میدانم ولی که چه بید ناشتن یه چه بید که دور میخوایم با خیلی بایی میشه خب باش انگار هوا خوبه ولی بارون میزنه نه چطوره و جلو دردت بهتره بیانه کمترش نکنه چون انگار هوا خوبه نه پلاستی چندی یعنی میگم شاید پیلاجی بیای پلاستی چی بسونی روی سری و یا دو جیب میره اطراف با چنان بیلی چی عبتری بیاید براتون سرش نه پلاستیک خیلی گیرونه و بیا اصلا صناعی بویه فقط خورده تعمیرش بشه بینه آخه دوش نشون بیننده لمدام تو داخلش سقفش خیلی خرابه او و همه تاش بیا داخل معلومه فکر کنن تا این مقدارش خوش پلاستیک بیسته ولی مقدارش هم پلاستیک نه داخل خیلی کثیفه و بیوزی خمیزه شده داخل خو هم دیش هم آدم اذیت کنه هم اگه باد بیا ممکنه وسیله آتیش بجرم انگار بارون هم اینو بیواداشتش
آش کن بسرعت من آش بخواب بیارشی رو سرمون ماما این استاشو بردم بی مسعود نه چه اگه مسعود برگشت اومد اگه شاید فهمیه بیایی چی باید تو بچه نرفتی خبرش میاری؟ نه امروز اصلا وقت نکردم اصلا گم میری خود اینه یا بینیم منم اینی کنه مثلا برام روسی که کارت بی مسعود مونه که مو کل و اینا میری خود همه با هم قاطی کنه گم خبر رو باش بس کنه تا یه جریان درست و بوسه نتسنین داخل شو نه داری اینه خوبه برندل داخل شهر نیستم داخل اونه خمون نیستم شو شاید باشو قاطی رو بیادم داری نه علی اصغر هم خوبه علی اصغر بیشتر مشغول درسه چه هر هم کاری بود با خواهی برمش داخل پارتی شهر بازی یا چی زیادم نیلمش همش داخل گوشی بود وقت آزاد چه برم یه جای دور شدنم حالا ما خیلی چخم با مالا اومده مرادی زنگ زیستی مقضیه پاس دارید نه مرادی زنگ نزده مردش اینه هم مردمی جلیشونه یا نکن شلو بود شاکیش هم فکر کنم اون روز مرخص شدن حالش خوبه بهتر خدایا شکر من نونم چیه اصلا دونی هونش کردن اصلا رفتیم تایش منم رضایت نیا منم سی پرونده یلی بچه‌ای چرده توی سر زنی حالی اخدا باتسو بنزم سر دستن رو زنی خیلی چی مسئولی کنه ولی بهتر نی بود کارش ولی بهتر نی الان دیسی که پیل دیگه هم میخوام سود پیل من میخوام حالا او دوری شاید فقط به کاری طلب کاری خوش بازی بی بینه مسعود مسعود نامخش معرفی نکرد نه برو داخله بیده برو داخله بیده همه جانا بیده مرده خانم مرده مسعود خیلی امروز که خواهم بیان خواهم معرفی کنم دوباره نامه آقای پلیس مسعود تو سیما توضیح به جریان تو بی مسعود دوش میرو مبیتای تو درسته من میرین جلوگان جوری بی گفت نازی فشار من برای بالا این ماشو کارتونی که مسعود هم میرن مسعود نه مسعود کنه خب ما جازه این کلبه جای نوری بجرد کنه نبجردم میگم نیدنی ولی خیلی نمیدیم ما رنگ ما بو اگه چی هی بیای بجردی آخ مزوز چه داریم خاله من میگم نیدنی تو بیا تو خود بیا داخل قشنگ بجوی آقا پراتو برو باش برم من نمیگم خواه کنه بجوری خب کلبه خود جای ناره که ما باش برم بخواه بجوری برام نیست نی؟ با خودشونو دستگیر کن
سیچخشون رو دستی کنیم خب کلابه سب کلابه خانم پیشید همین خانم نوم که میری بی چی میمونه تو درسته؟ همه میره درسته؟ درسته محسود هم میره بی؟ محسود هم میره بی ولی من نیر بیرم ما آقای پراتور رفتیم یه دو هیزم زم کنی تشون نبیلی خب مایدان میری اومه بی اول بار اومه بی گو پلیس دوش اومه بیدم تو مو اوسا پلیس های ودی محسودی جشن میگن خبر نارم اصلا دم میری ردت نورم را بینشست بیه جای منتظر محسودی بیا یا هفتاریه خانم مگه محسود میری بی چردن داخل در بس خب خانمی که اومده که چی منه جا داخل؟ چی؟ محسود خب محسود الان محسود خیر نیره محسود تو من نزن محسودی خب من محسود خب با خبر خواهی و تیگو که صبحزی اومه میره که خامران خمه تحویل با نه نومه بازن نومه خشت تحویل نومه خب الان مشکلی ما دیم چه نومه؟ مشکلی شما نیست ما شماره نامه گون زنگ بزن یه چه قانونیه تو طرف نیبینی باید دستگیر کنی حالا من شماره نام تو گون زنگ بزن اصلا گوشی گفتم شماره نام آقا گفتم زنگ بزن ما صحبت کردم خب مسعود حالا درسته می کارشه ولی شعار منی بو خب زنگ ما پلیز بیا بود نه خاله خب تو قول سایکو خاله قول دینی حالا به خاطری که این کردین امی زنگ نزنین اینو دست بجرش تا باری می خوش دستگیر کو تا باری میزنه نگو چه بیا من چرا دستگیر کنی خاله بیا خاله قول دینه چنه یه چه قانونیه قانونی نه سایکو خب یه چه قانونیه آقا خاله بیا در آدم رو بایی تو خطی کوی میری اومد که مسعود بسون داخل کل چه ربطه یه داره شماره ندام بیا تو من خیلی ختم جرم برم من نیایم آتیلی از صف کوی من باید فامیل اتنه خانم حسین پول درست بیا در یه لحظه بیا در نیخوان خیلی بردانیم بریم خانم میری جناب خانم خب مجبوریم بگی شوهر کنه تا ما به شما تبدیل بریم خب الان آقا بیا رو میگو هیچ خبری خاله انداز بیا در آقا ای آقا خشم و دست می آقا شاکی سیچه دست خانم شد دست شاکی گه نونو میز است زهرا درسته استنگو با اسم آقا اسم تسنه آقا نو اپراتوری نون چنه اپراتور اومده شکایتونه که فشار من خیلی بالا حتی قیمت او هم نونو بگیروگان گیره فشارم دار بزین داده اولا خب سب کو آقای پلیس بلی ما حرف بزنیم گم بلی ما صحبت این ما همیری بیریم محسود همی داخل کلبه بی درون نیکنم بعد ما گفتیم برای یه دو هیزم بیاریم محسود که میرن صبحی که ما معرفی کنیم اوسه چه برگشتیم دیم تا محسود فراری کنیم آقای اپراتور با عجله ما اومد تا میری همین دراز چشی او قند نه در خش محسود ستاریابی درش من محسود نزایش بی فقط در بعد دراز سران یه لحظه گوش هر جا بجا اگه ما بخواستم سی میری مشکل داره بچن اولا 100 تا فیل دارمش گوشی دران نشون تا بهمش همیشه برای جد بحثا بجری بریش دو معنی جریانی که زهرایی درست حتی ما با همه بلایی که سر زهرا و باز که من چشیردیم او قندهمش او شوردیم اصلا خون با خون بردمش اونشون که اتفاقی سیش پیش نیاد خوشات تو و هفجان خود تو و هفجان میری اعتماد کنی و هفجان ما اعتماد نداری یه لحظه صبر کن من شماره‌مو نامه بی خب یه درست هر چند بو آبرو دار من دلانی خواهر روزه بیایرم ما خوش کن برخش معرفی کنیم من شماره‌مو نام بی آقا من نیا بیخ زنگ بزنم ما نمیدونیم ما باید صحبت کنیم دادگاهی شما به ما داده ما معمولی گفت برای این خانم دادگاه داخل حکم نوشته مسعود بگه خانم به جرم همکاری با شوهرش به تا بریم خانم بیا در خانم بیا در خواهشم آقا رازش که بیا چه ختمی برام خب یه چه قانونیه چه رازش کنم بیا خانم بیا را بیا با ما بیا برین خانم خیال جاش سیکو یا جا شوهر تا بگو یا جا شوهر تا سیما بگو که خطا نبریم خطا راحت کن شوهرش جان آره بیا یا نه به جرم همکاری با خطا میخوام برم خطا باش همکاری کردی برای خانم ما بدبخت پیرزن تی تو مو خب پیرزن خب تا ایگام خاله بیا در خاله بیا ما باش نگفتیم بیا خانم بیا بیرون خانم شرما بیا بیرون ما کار داریم
شاید تو حرف میرین باور کنین حرف لیمان باور نکنین. باور نکنین جوری که ما او رو داخل حتی شکایت کردیم. ما باید پیجی شکایت یه سال دوباره خیلی بپرسم من به شماره نام بیاد تو گفتم محسوب به مزه چومه ای رو زنگم بزن. خود تا نیلی ما صحبت کنیم خواهر چند با آبرو دای ما نیخ هر روز پلیس بیای رو. خانم بیا بیرون. وقتی یه لحظه گوش هرجم میکن وقتی خشیگی رنگ خش معرفی کنم ماش بگم چه خوشی رو قسم خواهم رنگ خواهم معرفی کنم چه بدون سونیا تو بدونستی دروغ داره و تیگو او دفعه ما گفتی همین او رو بگم آقا پراد ما اصلا چه نداره نه بچه لون تیمنه ایچی نه خواستی چه تو نبوره حرکت کن آقا ختم باش بیو ختم با این وشاچیه برم کی به مشاکی؟ همون خانم میری مخواه الان بیام تا قاضی راحت فیلم نشون شدم چی خانمیت کاری نکرده بگم کاریشان همه بیامورن راحت فیلم نشون شدم چه میرین مسعود چه داخل کلبه سیچه با پیل بیا میری تو من کاری کردی یا اشکالی ناره من فیلم نشون قاضی اینا ماموره اینا هوش دارن و اینا نیتاری میچی بگو اگه مدرعی داریم با برای نشون قاضی بیم هرچی داری با سنده هرچی داری با خود بیاتون اتوان داری باش بازار همکاری با این کرده با متهم همکاری با متهم داره خودتون نیدن یه صدای چیه؟ صدای چیه؟ یا اینگاه اینجاست بیا نو چیه؟ صاحب کن ببینم چیه اصلا همینه خاله؟ شورته؟ اون داره میاد عقبه یا شازی یا شازی خاله بیا بالا برو صاحب حالا همین شارت ما 2 روز دنبالتون میگردیم باشه بشین باشه صاحب کن دستش بده دست من بده پس تو نمیسه پرنده ها مرخصی 2 روزه دانه تو نمیزین امروز خواستم بیام یه اتفاقی واسه دروغی گفت ما با او شاکی بس ما دروغ نگم با او شاکی بس ما آقای اپراتور هم دوره زهرا خوشم دوره دوش اومد ری خان یه مقدار هوزون بیاره ما هم داخل کلبه بیام میری اومد باشه ما اگه بخواستیم بیام خب الان نه سب که لازم دستش سفیده یه آم این آم زیرکیه زنتو میبره خب نه اجازه بشو سیتی چند روز نمیخواد معرفی کنم خب تا تعریف بگم سه جریانه اولا قضیه میری خاله خم خب میری فقط یه رو زهران اذیت کنه که تو باید بیای نگار رو بسون نگار نبشه من گم زیر بار نیرم خب دوش اومد رو زهرا و آقای اپراتور رفتن دید هیزم بیاره من تا میری باید چوی مای خواب کلبنا خراب کنه و اساساشون هم بوده شما چرا نمیدونید من هیچ صاحب خب درست من ما فقط کردیم داخلی کلبه داشته بس خب چی کارو کرد شاید ترسی گروگانگیری دروگان خنده خو میویسن دو به جرم گروگانگیری من شکایت کرده خوشحال شکایت کرده بود ولی خاله هم سکو نه اصلا اول مرادین طلبکار نیست یکی ده طلبکارش کی بل اصلا بل آقای پلیسی را ثبت کن من قرار نمی اون سوزی برخته معرفی کن چند بار درو میکنی درو نکردم خواستم برم خیلی بره الان بعد زور پسینه ده یه چی کاری بیچه تو چید خیلی برای خطا معرفی کنی؟ خودم خودم معرفی پس چی نویسه میرو؟ چی مرو نمیاد دوشی دم میرینه ایرو داخلی کل داخل کل رفتی سیسه باید با پیاز رفتی سیسه دوشو میرینه بسی قصد ناشتم باش دعوا کنم تو نانی میری چه آمیه ایسا رفتی گفته مو با آقای اپراتور هم دسته میری اصلا همین دوشی داخل کل بی زن میزنم پلیس بیام میری نبره چون اومد بی ایران اساسا زهران بو سارا کلبنان خراب کن خب یا مردم آزاری نی نه خب راستی ما شکایت داریم ما خواهمی سیبتی گویم ما بخاطر که پیرزنه گفتم حال جسمش خوب نی شکایت نکرد برمه خب بابا اون شکایت ما داری با خب نه ما مرنا گیروگان نگیرفتم ما فقط خواستم بفهمی که ایران نمیتونه الکینی که بخواد بیا کلبه اولا این کلبه ما زهران نیست خدا میدونه ما که زهران موقتا داخل زندگی کنه بیا اینا خراب کنه صبح همون
صاحب اصلی کلبن میاد دوباره یه زهرا خراب یا یا خانمش ناس مهری نخوندیش ناس خدا نشون رب بیا خرابش کنی چطور بیا علیکی مال مردم خراب خب کنه فعلا که به دست شاکه من دیگه شکایتش اشکال ناره جناب سروان زندان هیچ سودی نار که بخوام بیام شکایت کنم روی زندان چون یه بار قبلا به سه زهران دزی با همون نوش نگار روی دست تانه از که من چادر زهران حتی رشت دزی چادری که من زندگی درست خب ما بسیم یه زندان بزرگ آدم روی داد چیزی بهتر آدم رو بویه نه ولی سر در روز نبود که مرینا آزاد کرد ما اگه تو آزادش کردن اگه پیرزن مانیت میرین نگهداری اشکنی نون فشارش بزنه بالا هزار تا مریض داره حالا هم بیام شکایت دارن چه سودی داره یه روز بینه زندان دوباره آزاد خاطر همینه که میری هر روز رو اذیت کنه در الان با عنوان دست خب برنده زیاده الان با صحبت کن میرینه یه روز با بری زندان به عنوان گیروگانگیری خانم تنخیبی میکنه و الان گو همکار تو یاغان تیرونه با همکاری کرد گیروگانگیری بود گیروگان در صورتی که دست نه در صورتی که نه خبرانی نیست باز بی میرم فقط نشست داخل کلبه داخلش باز اون همین درش باندی بره همین گیروگانگیری ایگو اصلا اول ایمان نبینیم بس هم مسئول نبسته در قفل نار ما مثلا قفلش کنیم آقا اصلا مری زنی مری ترسی دونیستی چند ترسی فکر میخوان زنگ بزنن پلیس ترسی خوش از بیهوشی انده هیچ الان نمیگه دستت شکایت کرده تو الان قبول دارم نه اینا کار نه من الان مسعود باباش بره کاری بردن اصلا کاری ما خب باید نبریم اصلا یه هفته زندان نخوش معرفی نکرده سگا چون به عنوان آقای اپراتور چون تم با آقا همکاری کردی نورم زنگ مانزهی خانم تو غزنی ما صحبت کنیم سید بگوین جریان حالا تو سب که تا ما بگم تو این خانم هم تم یکی دینی که با آقا این کرده همکاری که با بین رو توضیح بید یا من مشکلی نارم ولش کن من مشکلی نارم با ما فیلمش دارم نهایتا نشون قاضی دیم شما مشکلی نارم هر موقع هم گفتی تا بیام ترسی نارم ما فیلم میری کلن داخل گوشه حالا شاید خود دونم تو ماموری وظیفه داریم نه ولی خیلی نشون قاضی بهم شو خوش دونه کی مقصره بیا آقا بیا حرکت کن با چی صحبت سندی خیلی صحبت کنی اصلا ما نبا متهم صحبت نکنیم راه فراری نار که میخوام چی صحبت کنیم بیا باید صحبت که آقا دست بیدسته دست بیدسته نرده نه آقا خود تو بزنم میدم در کلبه خدا جا فرار ناره کلبه پوشش به چون جای فرار داره رای فرار داره نیه بوایی پشت کلبه خونه بگره میخوام سکه قشنگ معلومه داره آقا واقعا سری باشه ما حالا صحبت نکردم یارا میگرانه درست بخوام خواستم برم خواستم خداحافظی کنم برم من تو قرار نبی صبحی برم فقط صبحی نبود برم گفتم اول برم سر کار دیگه باید کار کنم بیارم ببینم بعد برم تو یه چند روز هر وقت می حرف بزنی خب این دو سه روز گفتم به خاطر قضیه کار نرفت میری نسیسی کار نشد میری خواست بیا روی کلبن خراب کنه اوسط کلبن سر شاشی بس بگردن تو خراب کنه زنگ پلیس بزنی بیمه پلیس بشو این درد سرت چه پلیس اگر بیمه اول خو میگه میری نم بگیره هیچ ارزشی نداره دوباره صبح آزاد الان متسکنه الان دیگه متسکنه نه قرار نیست برم زندان دوباره برم زندان تو الان اگه کار نمیشه زندگی تا کم تر تو نیست جور میری خب من میرم جلو قاضی توضیح دادم که میری خواسته کار انجام بده من گیروگانش هم نگرفت فقط ترم داخل کل الان متسکاری به دستم بگیر یاده آقای سرباز بیا بیرون بلند ابو بیا صبر کن بلند ابو بیا بیا دومه بیا بلندش که بیاده بیا صبر کن باش جناب سران اجازه به دو دقیقه صحبت کنم خب میام میرن سر اون کله بست گنده دقیقه بلندش کو کفشت بپوش میگم راه فرار کفشت ما باید صحبت کنیم میخواد صحبت کنیم بسته کفشت بپوش تو کفشت بپوش باشه سری بود ما خب بیکار نیستیم ویسیمی رو یه روز حالا شانس تنگ زینت با خود نبردی به خاطر زینت نیترسیم بردی چی نیترسیم به خاطر چه با همکاری که یا اصلا چیزی نبید صبر کن تا کف نبود بذار کفشش پوش
مسعود من هر کاری بوسید انجام میدم درسته کالا خاله باید بیا اون توضیح بده که اصلا جریان اصلا قرار چون به عنوان متهم ما اعتراض میدم بریم به خاطر که به خاطر سایکو خاله به خاطر پا تیمه نبردیم به رای خسیم ده رای چه تیمه ده نبردیم انت خسیم بریم تا برو خود میره قسم بخوری که اصلا آقای اپراتور زهرا دوشی رو بیان چه قسم بخوره من فیلمش دارم یه مشکلی ناره الان مأمور تو آقا نبین خیلی بلنده و زیاد میری قسم هدفش اینه که زهرا بود آخه دست بجه برم نه برش تو خاله سایکو بریم اگر سایکو میده اینا بردم ودی واسه چشم یه سند یه چی بریم آزادش که ولی خطوان بیاین رو توضیح بین تو نشانم اسم پرونده اومه یودی یا ولاده هم اینجا رو میبرن تو به عنوان متهم گروهبازی باید همکاری کردیم حتما بیاین رو توضیح آقا تا حتما باش مشکلی ناره باش خدا چی درد سر درست جسی خوش نسید یا اون روز اول برفت خوش معرفی بچردی شاید اصلا تو نبرده نیجاش چه کاری بی مسعود اینا درد سر خیلی بیشتر چه زندونیه بیشتر الان چه کناسه والا شاجیش مر تایسی و بی رضایت به الان اصلا رضایت نیم یه چه کاری بیچی بگی یه چه کاری بی خیسی چی اشکال نار میخوام تمام تلاش میکنم که با شاجی صحبت کنم ولی با این کار چه فکر نکنم اصلا راضی بود اصلا ما با چه کاری جایی که واقعا یه چی پیدا بود که بده کوریش به بعدش ده چاره ای ناره وقتی به کوریش به ولی خب باز شکایت این چه حسه ولی اما باید صحبتی کنم که این شکایت نکنه و درگیریشو شکایت نکنه تمام قبولی کنی یا نه خیلی ده الان ده به هیچ صورت رضایت هست نیه به این کار جایی که واقعا به کارش به خود قانون طلبکارش مجبور کنه مسعود کور پیلیار کوریار تیاری مدارو که مفیداری مسعود خود ناره خب من خود مرباش تو میخواد نیلشتم برا زندان کمش چند اما کوریار اما تیچیار اموزدیتر بیومه خوش بیومه قشنگ نهار شد بخوردی بعد برات خوش تحویل داد من نورم مفیجرم رفت خوش تحویل داد مقدار سیبتی از دوشه اضافه اومدی فیچرم در رفت خوش تحویل داد نه بابا میری و کارو بچه حالا درسته ما مثلا ما نجا متهم کنیم آخه فیلمه چه دوریم راحت داریم و همشون قاضی بیم شو نه خواهدم کلبه نخواست تشمیلی کوری دوگی خب نیگم اینش مچردی که اون قشنگ بجرفتیش زن پلیس بزنی پلیس خب کار حرفان آره بخواد تشکل بهمونی که قانونی با اقدام اینه خیلی زن هیله بازی بینی خشم مثلا زی و بیهوشی قانون خیلی سیل قول ناره قانون ماهش بگو میری خش زی بیوشی قبولش ناره میگم با بجرفتیشی زن زی پلیس علاوه قول خوش که مثلا کبریت و این نداره و بخواست کل بله آتش بزنه فیچه خمویره نیسته هم او زمانی رو نبیان که مثلا فیلمش بجرام زمزن و پلیسی هاتی ولی خوش دیش بی با زمزن پلیس یا هی برش کارش تو باید که این خواست تشکر ببینه سستاب کل بله بیاد که یعنی خمونه شکار خمونه
خدا دلیلی داشت خواست گل به آتش بزنه ولی گم مسعودم حالا درست از یخه موبی ولی خب ما بیروفتی زنی یخه دونست میری عادت ایستوره محسودم بچه ایچ نباشه دونست میری سی هر کاری سی تچ کار دلش برنامه دار حالا خمونه خب بعدش حالا از خنی بود صبح بابره من بجرنا صبح دوباره آن سی خمون مابرن داخل دادگاه و شو توضیح بیم راست میگه خب اینا خب مأمور بیان گفت چون که شما را دیم تو زین از اینا باید توضیح بمسیش اما ایبو محسودم من برای این را اصلا کاری اینی هر چند بو آبرو داره ما میگویم خوشگوی هم خب من معرفی کنیم ما هم در نخواستیم پولیس همیشه بیای روی کاشه خورده پیلی و لیون بیمه هم محسود زندان آزادی هایت که چه زمینی بسیمه محسود بیمه بالاخره و سنج و چو و شلو و هر طوری بیه پلاستیک با پلاستیک و شل بردسیه کلبه کشکلو راستی چه نه محسود خوشی تریست یا میس نیتری محسود آزاد که نیتری یه چه زمینی بخری نیتری محسود آزاد یه خیلی سخت میشه مثلا قانون ولی قانون کاری به هیچی نه شاید قانون هم مثلا شرایط رو درکی کنه ولی خود قانونه دیگه هیچی نیود همین سربازا هم شرایط رو درکی کنه شرایط سختی دوری ولی خب وقتی قانونشو گفته مسعودم خیلی چند روز هم مثلا اینجا زنگ بزنه چند روز ده نه تا چند روز ده خمون رنگ مرخصی زنگ ها ساره نه اگه ایلمو برای مرخصی ملاقات ها بعضی هفته بود آمی چه قتل هم کنه ملاقات خیلی عادیه بگو برای مسعود خیلی چیه بده کوری هم حالا خودم نوسی به تلون پنج و بیرد نوسی محسوس هستن چهل تاریخی بوینی تا صبح رنگ بینیش ولی خیلی ایران بدبختی کلبت داره پای چرنان ستایرم به تلویزیون اصلا خجالتی چشم برم مثل چی رم تشو هی برمو مامانی برمو ستا بیارمش نون باید کنم محسود اینو بیرو رفتم زندان بام عروسی میشه بهتر قدر رفت باید چیه بینه دو پیدار یه چی و تورش بخرد دور پیلدارن چی بین نیوم به کاری شبیم شاید بای تو کوری دونی شاید بای ما کوری دونی دور پیلدارن خیلی یا باید آدم فقیری ازدواج کنه عاشق بیمه همون نگاه بعضه همون نگاه هم بسته بهتر نه بهتر نه بچه داشت نه این بی
نگارن که به سعی بیکوریش جردن میگیره ده یکی ده هم و بالی ده بخواستی هم بیرفتید میری نیلشتش تو مطمئن با اگر نگارم به سعی باز برفتی زندان باز میری شرشه ناناید من مثلا اینگه حتما مسعود و پیجل خرزت چرده که بیکاره بالاخره دلیلی جز گیره دیده دستی بود چی بود؟ نظر محصول چی بود؟ باز چشم باز کشکیم باید چی پیجش دوره بود تا آزاده کاری میباشه بیلش کور جوری شاخم نون اگه بدون انسان کور دوری بخواد و پلیسلی گفت تو نبریدش بگوی به نظر یه پلاستیکی و گیر مونیای بوم سری و یه خورده جیر برسید سری خیلی ازیتی بیا پلاستی و گیر یا من شهر پر ولی خواب پیل داشته به چه شدیم آجا پلاستیکی بی بسترش بارونی زش چند تا داخلش کسی ایدونو یا نه ای ترسون تعمیرش کنیم ولی آبه هست سختی بس بیا بو مادرم هذا قاعد بتنسين تا يا زميني بيدكم ياكل بيراس بشدني دخلوا دونيسي اصلا دخلت سكري زاده موانيرة حالا پلاستیک خیتانی مش بسونیم حالا هرچند ما كرينا ومكرينا فوتشدي آه مش پوش شو نه دست مادرتان در نکنه نه خواهش خیلی نه پیازا میریزم سرش ترسو نمی‌خریم نه پیازا نه پیاز اصلا زیاد نیخورم پیاز خون اصلا از آن برم یخه خیلی هم زیاد علایه مقدار شم برداستیشون نه سیشون میستم چون خیلی نه گسنم اصلا مکافات هم هی برای هیزان زم کنی هی آتیش درست کنی دوباره چون انتیاد نیبینیم چون یه خاک یا چی دوباره هی بیاب رو داخل غذا داخل هم خود نیب و آتیش روشن کنی هم معلوم هم زای چه سیفی با هم شیشه اینقدر شیشه بیته نون باید تو شیشه کنم خب نونو صاحبش اگه ووبی پیدا کرده هم باید بهتر بی حالا یا ایگو ایلم تو یا ایگو نیلم تو تکلیف معلومه صاحبش بزرسیم بهتر حالا دا تکلیف مونه فقط صاحبش بودیم یه عرضوری بیا پلاستیک یا چی آوردیم بسیم بالاش نیا اصلا نه دقیقا تکلیف اونو مشخص کنه هیچ که هم پیدا نیست و زمینش هم مفتی بده آدم ده هیچ که مفتی کاری سی آدم میدونه زمین دونی چند میلیارد رو بید چند جور رو نمیشه اونو اندی ترین پر مای بو چستی بیا زمینشو بیچ آخوی گون تا جای زمینی باشته داخل همین چادر چوبی ترسی زنی دقیق چادری بی داخل چادر چوبی از زمین اگه زمین بی با برد میوبی کل درست با برد شل تو خدا تو تایب درختی بریم اینا میچردیم اونو ملا شاید هم بریم با همون زن دوباره صحبت کنیم اجازه ده اجازه نیه پیچه خواهم بو مفتی بشه اینا حالا صحبتی باشه کنیم نه
ها پول پیش خیلی خواهد مثلا زمینش قبلا 800 میلیون اگه الان رفته بود 1 میلیارد حداقل 300 400 میشد با جلو بیمش چون بی تو از قبول نکن باشه دست دادم